بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. دوستای عزیز، شاگردای محترم، خوارای عزیز، برادرای محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. درس امروز ما و شما درباره لیبرالیزم. لیبرالیزم در لغت به معنای آزادی خواهی با قوانین خاص است و یا نظریه‌ای که آزادی فردی را مهمترین هدف سیاسی می‌فهمه. این لیبرالیزم میگن. یعنی در لیبرالیزم اینا اساس فکرشان چی است که میگن انسان باید آزاد باشه و این انسان قوانین خاص خود داشته باشه، از جمله آزادی اندیشه، آزادی بیان، آزادی اعتقاد. نقش بسیار اساسی امو قانونی که خود از اینا میسازن. اینی مسائل است، آزادی هایی که در لیبرالیزم است. اساسات فکری لیبرالیزم چی هست؟ لیبرالیزم اساسات فکریش به مو اندیشه سیکولاریزم و بیدینی برمیگرده و در اینجا در لیبرالیزم، در اندیشه لیبرالیزم جامعه به دو بخش تقسیم میشه. یکی امور فردی هست و یکی هم امور اجتماعی است. در امور فردی مثل عقیده و عبادات، رسوم و عنعنات و ازدواج و طلاق و مرگ و این گپاک است. در اینجا میگه که مردم آزاد است، هر کس میتونه مطابق عقیده و اندیشه خود اینا عمل بکنن. پس در کشورهایی که لیبرالیزم تطبیق میشه یا اندیشه لیبرالیزم به شکل فردی اعتقادات مختلفه قبول داره. هندو میتونه به هندویزم عمل بکنه، مسلمان میتونه به مسلمانی خود عمل بکنه در مسائل فردی. اما در مسائل امور اجتماعی، معاشرت یا معاملات، سیاست و حکومت و دولت و تعلیم و تربیه و مکتب و پوهنتون در اینجا کست. باز در اینجا در مکتب سیکولاریزم اینجا باز امو نظریه در مکتب لیبرالیزم امو نظریه سیکولاریزم است که اونجا باید این چیزها از چوکات دولت دور باشند. یعنی در چوکات دولت دین اجازه نمیده. یعنی مثل که در آیات قرآن برای یهودیا گفته شد که افتؤمنون ببعض الکتاب و تکفرون ببعض. یعنی یهودیا مشکلشان چی بودن که به بعضی از کتاب ایمان داشتن و بعضی دیگهش ایمان نداشتن. لیبرالیزم این گپ است. تو میگه تو میتونی که من ایسی یک لیبرال در مسائل فردی دیندار باشی، اما در مسائل اجتماعی ما دین تو را قبول نداریم، اجازه برات نمیتیم. و تو که اگر خودم در این کشور هستی باید به این شکل باشی که فقط 50% که مربوط به مسائل فردی میشه امور را تطبیق میکنی، اما 50% دیگه یا در حالی که 70% امور اجتماعی است، 30% مسائل شخصی فردی هست. بنابراین در اینجا چیز شما حق ندارین. علما در این راستا فتواهای دادن. مثلا موقع اسلام الیوم یک شبکه در اینترنت هست. اینجا علمای بزرگ و مفتی های شیشته و درباره افکار و اندیشه های جدید مطابق عصر حاضر اینا مثلا به اساس قرآن و سنت فتوا میدن. در اسلام اليوم چی میگه مفتی هاش؟ میگه و بناء علی ذلك قرروا ان الانسان له الحريه المطلقه في اعتقاداته و اعماله و سلوکیاته و تصرفاته و هذا ما يسمونه بالليبراليه والعلمانيه. میگه نمی لیبرالیسم همی هست که اونا انسان آزادی مطلق میتن در اعتقادات، در اعمالش. انسان میگه چی هست؟ مطلقاً ای آزاد است، هر چی که خودش بخواه اینا انجام میده. و این میگه مصداق امی قول الله سبحانه و تعالی است ام تحسب ان اکثرهم یسمعون او یعقلون انهم الا کالانعام بل هم اضل سبیلا. میگه یا اکثریت از اینا شما گمان میکنین که میشنون یا میدن، بلکه اینا مثل حیوانات هستن، بلکه حتی از حیوانات هم گمراهتر هستن. به خاطر ازی که انسانی که مثلا اسلام بفهمه و دین بفهمه، خود دین نمیتونه که تنها در مسائل شخصی خلاصه شود و مسائل اعتقادی ای دور انداخته شود. شیخ علوی سقاف و علمای دیگه میگن که ان اللیبرالیت مناقضه للاسلام. میگه این لیبرالیزم این مخالف با اسلام است، فی اصوله و منهجه و اخلاقه و قیمه. یعنی یک مسلمان
نمیتونه لیبرال باشه. ان لیبرالیت مناقضه الاسلام، لیبرالیسم مناقض اسلام است در اصولش، در منهجش، در اخلاقش، در ارزش‌هایش، در کل از اینا.